I, on the behalf of Grand Culture House, welcome to all of you, our distinguished guests, professors, and dignitaries, students, and our office fellows. از سایر بزرگان و استادان و مهمانان گرامی که در اینجا حضور به هم رسوندن، بنده از همتون خیلی مقدم استقبال میکنم، خیلی مقدم عرض میکنم به همه شما به این برنامه. بعد از این همه روز شاهد چنین برنامه‌ای هستیم که ولو با قدری فاصله به هر حال کنار هم نشستیم. مناسبت بسیار ادبی فرهنگی است و رونمایی از تازه‌های نشر کتاب رایزنی فرهنگی و همچنین اعطای حکمنامه عضویت فرهنگستان ادب ایران به 4 تن از استادان فارسی که هندی نسل هستند. मैं इस प्रोग्राम के आगाज़ के लिए इंतहाई अदब एहतराम के साथ अपने अजीज़ दोस्त जनाब डॉक्टर अली रज़ा क़ज़वी जनाब अली रज़ा साहब से दरख्वास्त करूँगा कि तशरीफ़ लाएँ और तिलावत कलामुल्लाह मजीद से इस प्रोग्राम का आगाज़ फरमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. صدق الله العلي العظيم. हम शुक्रगुजार हैं जनाब डॉक्टर अली रज़ा साहब के कि आपने तिलावत कलामुल्लाह मजीद से इस प्रोग्राम की मानवतियों में इजाफ़ा फरमाया। हज़रात, हमारी मेजॉरिटी यहाँ पर ऐसी है जो फ़ारसी ज़बान को समझ सकती है, मगर हमारे पास कुछ और भी मेहमान हैं। मैं इसके लिए ज़ाहिर है कि मल्टीलिंगुअल तरीके से मुझे इसको करना होगा। मैं अब जो आपके सामने खिताब करने जा रहे हैं वो ईरान के तशरीफ़ मसलक हैं जनाब डॉक्टर अली रब्बानी साहब, जो हमसे खिताब करेंगे और वो ज़ाहिर के इस्तक़बालिया भी होगा और इस प्रोग्राम से मुताल्लिक़ आपको ब्रीफ करेंगे। उसके बाद हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। दक़ाइक़ चंद दर खिदमत जनाब डॉक्टर अली रब्बानी राइज़न मुहतरम फरहंगी ईरान दर दिल्ली नौ हस्ती कर खिदमत।
احترام خداوند جای حضور و بیشتر میخوام تناسب مجلسی از زبان فارسی سخنرانی فارسی آغاز میکنم ترجمه خیلی خوش آمد عرض میکنم خدمت همه سروران عزیز اساتید مراقب و مهمانان گرامی جناب محمدپور مسئولین محترم مرکز سازماندهی مسئولین محترم مرکز هنری دیوبند و دوستان دیگری که از کمیسیون عملیاتی مذهبی خدمت هند تشریف بردن، اساتید بزرگوار زبان فارسی و همه سروران و مهمانان گرامی. خب این روزها به رسم یک سنتی دینی ایام بعد در هفته پژوهش، هفته عزت و احترام به علم و پژوهش و عالم یه فرصتی بود به این بهانه که دکتر رودان رو در خدمت جمع مبارک شما داشته باشیم. یکیش رونمایی از تازه های نشری بود که در موزه ادبیات مطالعات ایران و اسلام شناسی اتفاق افتاد به همت و تلاش مجموعه نهادهایی که در مرکز خانه فرهنگ فعال هستند. مجموعه 20 جلدی از تازه‌های شعر و شاعران ایرانی، هندی، افغانستانی و تاجیکستان که اتفاق مبارکی است به همت شاعر عزیز دوست عزیز مجیدآباد دکتر قزوه سامان پیدا کرد. خود یک گام بلندی است در مراکزی که در حوزه زبان فارسی در تلاش میکنند برای آشناییشون با ادبیات معاصر ایران و دوستانی که در مرکز میکروفیلم هستند تازه‌های نشر داشتن در حوزه نسخ خطی در کردستان سر در شبلاغه به هر حال نظر میسته که اتفاق مهم و مبارکی است در احیای میراث مکتوب اسلامی و ایرانی در هند بزرگ و این توفیق هم داشتیم در این ایام احکام عضویت 4 تن از اساتید برجسته ادبیات فارسی و شیخ خدمات بزرگشون به احیا و گسترش زبان فارسی به عضویت برانگیزان ادب جمهوری اسلامی ایران یکی از مراکز معتبر علمی است امروز احکامشون تدوین بشه. واقعش اینه که کتاب علاوه بر موضوعیتش به عنوان یک شاخص عملکرد تحول فکری و فرهنگی و توسعه در جوامع یکی از پایه‌های اساسی فهم، تعامل، گفتگو و مناسبات بین ملت‌هاست. شاید هیچ ملتی رو به اندازه ملت ایران و هند نتوان یافت که در مناسبات تاریخی و فرهنگیش عنصر کتابخوان، عالم و شاعر درش سهم و نقش مؤثر داشته و دارند. هرچند امروزه زبان فارسی متأسفانه دچار فراسخویی بسیاری شده ولی به برکت وجود همین اساتید برجسته ما شاهدیم که ذهن و زبان و خاطر بسیاری از مردم هند هنوز مأنوس با زبان فارسی و شما در هیچ سرزمین به اندازه هند شاهد این حجم از نسخ و منابع مربوط به ادبیات فارسی شاهد نیست و این اتفاق بی‌نظیری است که توانسته است تسهیل بکنه ارتباطات و مناسبات دو ملت بزرگ و مؤثر و تمدن‌ساز ایران و هند رو. خوشبختانه امروز این ظرفیت هنوز هم وجود داره. این اساتید دلسوز و عاشق ادبیات فارسی تلاش‌های مضاعفی رو دارن در اینکه از این زبان حفظ بکنن و توسعه بدن، مضاف بر اینکه زبان فارسی به جهت بار مفهومی و معنوی اون امروزه یکی از پایه‌های حفظ ارزش‌های اخلاقی و معنوی تمدنی و فرهنگی هر جامعه است که طبیعتاً
این حوزه و تعلق کننده زیادی داره با فضای متکثر فرهنگی و تمدنی هند. طبیعتاً مضاف بر این که وقتی از زبان فارسی صحبت می‌کنیم در هند یک هویت مستقل و ذاتی هم داره. دلیل عمده‌اش اینه که در هر کشوری هر زبانی تبدیل میشه یک سبک و ادبیات و شاعر داشته باشه، این زبان متعلق اون جامعه است و ما در هند شاهدیم که هزاران و شاید میلیون‌ها نسخه خطی فارسی وجود داره. شاعران بزرگی مثل بیدل و امیرخسرو و غالب که در حد قواره شاعران تازه اول فارسیگوی ایرانی هستند، از این سرزمین برخاستند و طبیعتاً زبان فارسی در هند جزء لاینفک از فرهنگ، تمدن و تاریخ جامعه هنده و اگر اساتید زبان فارسی تلاش می‌کنند، تلاششون بخش عمده‌اش مربوط به حفظ یک میراث تاریخ فرهنگی هنده و بیش از آن که مربوط به ایران باشه. در حال جا داره تقدیر و تشکر بکنیم از همه زحمات و یادی هم بکنیم از شهید عزیز شهید دکتر فخریزاده، تلاشگر اندیشمندی که عمرش رو صرف توسعه و پیشرفت در ایران اسلامی کرد، از مسیر صلح‌آمیز و متاسفانه قربانی خشونت و تروریسم شد در دنیایی که مدعیان حقوق بشر و دموکراسی توش فلک رو کرد کردن. و همچنین یاد می‌کنیم از استاد فرزانه مرحوم پروفسور عابدی که پدر فارسی معاصر هند بود. به این روزها ما همزمان هست با 50 سالگردش که اصلا منشأ خدمات بزرگ شد. خیلی ممنونیم از همه دوستانی که بزرگواری کردن و رونق دادن این مجلس ما رو متعلق به زبان فارسی و اساتید ادب فارسی است و امیدواریم که انشاءالله به میمنت حضور شما یک شوق و انگیزه و انرژی مضاعفی رو و در مسیر توسعه و ترویج زبان فارسی، زبان فرهنگ، تمدن و اخلاقیات و معنویات هست، این رو انشاءالله داشته باشیم. ممنونیم از همه شما، از همه اساتید و بزرگواران که لطف کردن و تشریف بردن و از همه دوستانی که همت کردن در برپایی این جلسه و همچنین تلاش‌های دفتر نمایندگی مرکز مؤسسه میکروفیلم و سایر دوستان در مجموعه ما که این فرصت رو فراهم کردن که در خدمتشون باشیم. مجددا تبریک عرض می‌کنم خدمت اساتید محترمی که موضوعیت فرهنگستان در اومدن و برای همه شما آرزوی موفقیت رو بهروزی دارم. السلام علیکم و رحمت الله. تشکر میکنیم از جناب آقای دکتر علی ربانی رئیس محترم فرهنگی در هند. मैं अपने उर्दू स्पीकिंग हाज़रीन के लिए कुछ बातें जो मैं सुन पाया और मुझे जहन में महफूज रह पाई उसको ब्रीफ की देता हूँ। उसके बाद हम अपने अगले स्पीकर की तरफ चलेंगे। आपने अक्रामी हजरात का जो इस्तकबाल किया ईरान कल्चर हाउस में, आप सबका खैर मकदम है। और उसके बाद इस प्रोग्राम के ताल्लुक़ से आपने ब्रीफ किया कि यहाँ बेसिकली अभी जो बिल्कुल ताज़ा जो हमारे पब्लिकेशंस की फील्ड में जो हमारा काम रहा है उसमें तकरीबन 20 किताबें ऐसी हैं जो पर्शियन की पोइट्री का कलेक्शन है, जिसमें तकरीबन 6 से ज़ायद शुअरा हिंदुस्तान से हैं और उसके अलावा कुछ ईरान से हैं, ताजिकिस्तान से हैं, अफ़गानिस्तान से हैं। तो एक बड़ा हिस्सा जो है वो हिंदुस्तान से मुताल्लिक़ है यंगस्टर्स का, जिन्होंने फ़ारसी में अशार कहे हैं और वो कहते हैं, तो वो उनका अब मजमुआ यहाँ पे, बल्कि उसका इंतखाब, उसका कलेक्शन उसका शाया हुआ है। उसके अलावा जो दूसरी किताबें ईरान कल्चर हाउस से रिसेंटली पब्लिश हुई हैं, आपने उनका नाम लिया कि जिसको यहाँ पर बुक रिलीज़ उसका होगा। उसके अलावा हमारे इस प्रोग्राम में विलायत फाउंडेशन के जो रिसेंट जो पब्लिकेशंस के जो कारनामे हैं उनको भी यहाँ पर इंशाल्लाह उनको भी रिलीज़ किया जाएगा। उसके अलावा नूर बैटल फिल्म सेंटर का आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह डिस्प्ले इनका जो पब्लिकेशन है, ख़ासकर मैन्युस्क्रिप्ट्स में, रेयर बुक्स में, उसके कंजर्वेशन से लेकर के और इससे मुताल्लिक़ जितनी भी टेक्निकल एजुकेशनल जो चीज़ें होती हैं उसमें उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
और जो उनकी खदमात हैं उनका भी यहाँ पर जिक्र होगा, उनकी भी किताबें यहाँ पर रिलीज़ की जाएंगी। और जाहिर है कि जो फ़ारसी शायरी के ताल्लुक से एक बड़ी खिदमत डॉक्टर रज़ा फजले साहब ने अंजाम दी और उन्होंने लोगों को यह हौसला दिया कि वो उनकी किताबें पब्लिश हो जाएँ इन स्पाइट ऑफ ऑल दीज रिस्ट्रिक्शंस एंड प्रॉब्लम्स, जो कोरोना वायरस और फाइनेंशियल इशूज़, ये सारी अपनी जगह पर हैं चीज़ें, मगर उसके बाद ये सिलसिला जारी रहा और हम इसे किसी हद तक कर पाए। ये इस सिलसिले में आपको ब्रीफ किया और उसके बाद ये बताया कि फ़ारसी ज़बान एक ऐसी ज़बान है जो एथिक्स और मोरालिटी से भरी हुई है, और दुनिया में जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है वो शायद यही है, स्पिरिचुअलिटी है, एथिक्स है, मोरालिटी है। इसलिए कि दुनिया में जो सूरत हाल है ज़्यादातर इस वक्त वो आप देख सकते हैं, ऐसे में पूरी इंसानियत को जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत है वो यही है। और फ़ारसी अपने इस पैगाम को, जो ह्यूमैनिटी से भरी हुई है और मोरल वैल्यूज से भरी हुई है, वो फ़ारसी पूरी दुनिया में आम करती आई है। तो इसमें कहीं हमारे इस काम से भी इस डायरेक्शन में थोड़ा कंट्रीब्यूशन हो सकता है। और साथ ही में आपने उन तमाम लोगों का कि जो इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़े हैं उनका जिक्र किया, और साथ में आपने बताया कि हमारे 4 हिंदुस्तान के पर्शियन प्रोफेसर्स को पर्शियन एकेडमी ऑफ तेहरान की मेंबरशिप यहाँ पर अनाउंस की जाएगी, उन्हें दी जाएगी, उसका आपने जिक्र किया। और उसके बाद जाहिर है कि इस प्रोग्राम में आप सबके आने का नहायत आपने शुक्रिया अदा किया। विदाउट एनी वेस्टिंग टाइम आई वुड लाइक टू इनवाइट डॉक्टर के श्रीनिवास राव, सेक्रेटरी साहित्य अकेडमी न्यू दिल्ली इंडिया, to have some words with us. Welcome you, sir. Namaskar and good evening to all of you. Dr. Mohammad Ali Rabbani ji, Cultural Counselor, all the friends in the Embassy of Iran, dignitaries and friends. I am honored, humbled and delighted as I is to speak with all of you. Even as the delight is trying to run amok in my head with more than little help from its old pal, ego, I also pause and introspect whether I deserve this honor of attending this meeting as a guest of honor. If the world has learned something about any constant, it has to be not Newton's or Einstein's constants, but constancy of knowledge in shaping the world. There is no knowledge or understanding that can be considered as a waste ever. Every knowledge, every understanding has some utility in shaping of the world, internal and external, the paradigms of individual and collective, and beyond all that in alleviating the pressures of time. The remarkable thing about knowledge is more than its purpose, its utility. Knowledge, all knowledge, is beautiful and meaningful, not in isolation, but when shared and consumed. Had knowledge of each community been left to sleep in its warm confines, world would not have progressed materially and spiritually. It is this sharing of and caring with knowledge that has brought all of us together today on this beautiful evening. There is a universal agreement that no language should be allowed to die, for each language represents the culture where it is practiced. One should go further than that and understand that no cultural practice or cultural thought should be allowed to go extinct. For each cultural practice is a world in a miniature form. It represents the world of community or society or nation in a given time. It contains within it vast amount of information and clues to the present day riddles. Each culture is unique, but no culture, just like a language, can exist in isolation, and only when cultures mingle and there are person to person exchanges between nations is progress possible. Progress of all kinds. It is this trait that is inherent in human beings, ideological, political,
and religious discourses and differences will exist so long as human societies exist. But we should all rise above these and share and accumulate more and more knowledge to make this life, this earth, and each of our families happier and more beautiful. It is here that I would like to bring in the role of books, literature, and translations in enhancing knowledge levels, understanding, cooperation, and peace among various nations. Books bring home knowledge in all spheres and that everyone knows. But imagine a world where there were no translations. It is translation that brought home enormous amount of knowledge from far off lands about others' cultures and practices, religions, technology in various fields at a given time, scientific advances and finds of literature. Had there been no translation, the world would have been still in darkness. There would have been no improvements that what the world had seen. Finest of astronomical observations from India and Iran were translated into many European languages and that ushered in the new era of astronomy across the world. Many translations of loftiest spiritual teachings from India, Iran, and China brought new knowledge and cheer to millions across the world. In the same way, many materialistic advancements, especially in science, were brought home to many Asians through translations. So, translations and literature too bring more knowledge and increase our understanding of outer world. But it is not mere enhancement of knowledge levels that I am referring to. When one's understanding of the world, not only around one, but also of the far off land, one's perception of various communities, societies, and nations completely change. Such a change in one's paradigm increases understanding, reduces hatred and bigotry. When there is increase in understanding, abolishment of hatred and bigotry, there will be automatically an enhancement of inclination to cooperate with other communities and peace will be inevitable result. So, in this troubled time across the world, what is needed is the combination of knowledge, love, cooperation and peace. All these are brought by books, translations and literature. It is this aspect of literature that is highly understated and yet I say not acknowledged at almost of the times. I stand here. I was invited as a Secretary of Sahitya Academy as a representing India's premier literary institution. I am proud to say that we engage ourselves with all three, that is books, translations and literature. It is our unsaid commitment to enhance cooperation, amity and peace among communities, and we have been engaged in this literary service for the past 66 years. Let there be enhanced literary exchanges between these two great countries, India and Iran. Let there be more cooperation and peace among nations. It is this message, or rather I should say, these thoughts of mine I wanted to share with all of you beautiful people on this beautiful evening. My best wishes to these four eminent Indian scholars to whom the honorary membership in the Academy of Language and Literature of Iran is being conferred, and thanks to Embassy of Iran, Cultural Council, and may all human beings live in happiness and peace. Thank you all. Thank you, Dr. Shri Devas Rao, for your valuable inputs about the literature, art and culture and something which is common between these two civilizations, India and Iran. हज़रात, मैं एक ऐसी उस्ताद को दावत देने जा रहा हूँ, मैं जिनका नाम लेने से पहले ये अर्ज कर दूँ. जनरली होता है, विद ड्यू रिस्पेक्ट फॉर आवर प्रोफेसर्स एंड टीचर्स ऑफ कोर्स, जनरली होता ही है कि जब प्रोफेसर्स
रिटायर हो जाते हैं तो जाहिर है कि वो अपने आप को रिटायर तस्वूर करते हैं, या जब तक नहीं रिटायर होते हैं पूरे डेडिकेशन के साथ इतना सारा काम रहता है, टीचिंग है, रिसर्च है, कॉन्फ्रेंसेस हैं, सेमिनार्स हैं, ऑफिस के, यूनिवर्सिटी के बहुत सारे काम रहते हैं, एग्जामिनेशंस हैं, पेपर सेटिंग है, बट रिटायर होने के बाद रिलैक्स हो जाते हैं। मगर ये कि प्रोफेसर बिल्किस फातिमा हुसैनी साहिबा उन असातिज़ा में से हैं जो रिटायर होने के बाद ऐसा मुझे लगा कि शायद वो पहले से ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं और उन्होंने बाकायदा किताब, आर्टिकल्स, शायरी, इन सारी चीज़ों में और ज़्यादा कंसंट्रेटेड वे में काम किया है। मैं दावत देना चाहूँगा प्रोफेसर बिल्किस फातिमा हुसैनी साहिबा को, जो शुबे फ़ारसी में सदर रही हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में, कि वो यहाँ तशरीफ़ रखती हैं। प्रोफेसर बिल्किस फातिमा हुसैनी साहिबा अगर यहाँ तशरीफ़ रखती हैं और मेरी आवाज़ सुन रही हैं तो तशरीफ़ लाएँ। वो एक फ़ारसी गज़ल पढ़ेंगे, उसके बाद अपने प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाएंगे। ये प्रोग्राम ऑलमोस्ट इसकी जो थीम है वो पर्शियन लिटरेचर है, जिसमें प्रोज और पोइट्री दोनों ही चीज़ें हैं। तो ज़ाहिर है कि बिना फ़ारसी शायरी के और बिना फ़ारसी गज़ल को सुने ये प्रोग्राम कंप्लीट नहीं हो पाएगा। मैं प्रोफेसर बिल्किस फातिमा साहिबा से दरख्वास्त करता हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और वो फ़ारसी गज़ल पढ़ें। इससे एक अच्छी बात ये होगी कि मेरे लिए भी रास्ता खुल जाएगा, मैं बीच में कहीं अपना वक्त निकाल के फ़ारसी गज़ल अपनी पढ़ सकता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम खिदमत उस्तादानो, दोस्तानो, बुलंदगानो, नखबगान ईरान। इसमें किताब में जब इंतज़ार जुमे आखिर है, बस फिक्र कन के बेहतर है कि इंडिया शेरी के दखुना उन हम अरमगान इंतज़ार बसे उन्वान है इन गज़ल अरमगान इंतज़ार मन सियात तशक्कुर के कलाम के वाक़ियान मन न शायर बूदम न नवीसंदी अगई तस्बी व तशवीक़ इस्लाम अगई शुक्रुल्लाही मेरी नतीजे रसानीत के मन शुद्ध नहीं कना व उन शुद्ध खुदम रहमान इंजा राइंगे अरमगान इंतज़ार सालहा चश्म इंतज़ार दीदारम शबहा मुश्ताक़ान मी गिरदां सालहा चश्म इंतज़ार दीदारम व शबहा मुश्ताक़ान मी गिरयम सैल सरिश अस चाह दिल मी जूशद सैल सरिश कस चाह दिल मी जूशद व लश्कर मुजगान बरनू के मी से हयश दलهای آب را نگاه داشته و لشکر مژگان بر نوک میز هایش دلهای آب را نگاه داشته و نمیریزد به زیر که این درهای آبدار ارمغانی است از جانب نگار نمیریزد به زیر که این درهای آبدار ارمغانی است از جانب نگار ارمغان شیرین انتظار ارمغان شیرین انتظار बस गुजार सपासगुजार हैं सरकार खनम प्रोफेसर बिल्किस फातिमा हुसैनी के शेरी रो از मजमूए शेरी चुन इंतखाब किया था, बराए में क़रात किया था। मैं अपने हाज़रीन के लिए अर्ज़ कर दूँ कि हमारे इस प्रोग्राम में ऑनरेबल एम्बेसडर ऑफ ईरान डॉक्टर अली चगेनी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं और उसके अलावा ऑफ कोर्स यू कैन हैव अ बिग अप्लॉज फॉर हिम। हमारे इस प्रोग्राम में जहाँ डिग्नेटरीज हैं, जिसमें से अभी हमने डॉक्टर के श्रीनिवास राव सेक्रेटरी साहित्य अकेडमी की हमने गुफ्तगू सुनी। इस प्रोग्राम में हमारे पास यहाँ इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट्स के टीम यहाँ मौजूद हैं, हम उनकी गुफ्तगू भी सुनेंगे। डॉक्टर गौर साहब जिनकी बात हम सुनेंगे। उसके अलावा हमारे इस प्रोग्राम में जनाब मुराद बेग जो चार्ज डी अफेयर्स हैं उज़्बेकिस्तान एम्बेसी में दिल्ली में, वो यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, और ताजिकिस्तान एम्बेसी में आप चार्ज डी अफेयर्स से यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। मैं आपसे अपील करूँगा आप उनके लिए भी ऑफ कोर्स एक बार ज़रूर उनका इस्तक़बाल करें। और
खानम मनीषा मुसलमानियान जो ताजिकिस्तान की कल्चरल काउंसलर हैं इंडिया में, न्यू दिल्ली में, आप उनका भी इस्तकबाल करें, वो भी हमारे बीच तशरीफ रखती हैं। जनाब डॉक्टर जाकिर साहब जो माइनॉरिटी कमीशन के चेयरमैन है दिल्ली में, वो हमारे बीच यहाँ तशरीफ रखते हैं, उनका भी इस्तकबाल है। जनाब डॉक्टर फारूक साहब हिमालय ड्रग्स, वो भी हमारे दरमियान तशरीफ रखते हैं, उनका भी यहाँ पर खैर मकदम है। हजरत में शेर खानी के बाद एक बार फिर हम इस प्रोग्राम के अपने गेस्ट जनाब डॉक्टर गौर साहब को दावत देते हैं कि वो यहाँ तशरीफ लें, जो इंदिरा गांधी नेशनल सेंटर फॉर आर्ट्स के डीन हैं और एक इंतहाई वाइब्रेंट शख्सियत हैं कल्चरल फील्ड में, और आपका एक बड़ा कंट्रीब्यूशन है। आपसे दरख्वास्त करते हैं कि तशरीफ लाएं और हमारे साथ अपने ख्यालात का वो शेयर करें। Namaskar, good evening, His Excellency Ambassador of Iran, eminent diplomats, academicians, dear scholars, ladies and gentlemen. It's indeed a great honor to be part of all of you in this beautiful evening in such an important program. Thank you, Dr. Rabbani Saab, for inviting me to this very important, giving me this honor as a guest of honor in this such an important program. It's really honor for me to be with all of you. So let me begin by congratulating all the eminent literary personality to whom the honor has been bestowed today as a honorary membership of Academy of Personal Language and Literature. And I can see one name of Professor Kazmi, a dear friend, and I have an opportunity to work with him. And I think it's a coincidence. You may remember Honorable Ambassador Saab, just 2 years before on the same day, we all were in IGNCA on the 8th of December 2018, and we launched this Maulana Rumi's descriptive catalog, and you were one of the eminent guests. There are 7 ambassadors from different countries, and that was the day, and Professor Kazmi was the instrumental in bringing that particular publication in a very record time. So he truly deserved that award, and please give a big round of applause for him, for all the awardees for this honor being given by on this today. Personally, as well as Indira Gandhi National Center for the Art as an organization, we have very close working relationship with cultural house, Iran Cultural House, as well as Embassy of Iran. We have been organizing number of events in joint collaboration. I have an opportunity to interact and visit several institutions in Iran, and last year when I was there, and we have several now round of discussion on having collaborative programs in the future. Unfortunately, due to this corona, we were not able to go ahead with those programs. And one of the most important programs, how to share our common literary language and other cultural heritage, because I have been seeing there are a number of important collections which we have in IGNCA. Similar collections are also housed in many cultural institutions in Iran. Like for example, we have very eminent photographic collection of Lala Deen Dayal. And I saw a wonderful album of Lala Deen Dayal in Golestan Palace. And the photographs what we have in our collection are not available in Iran, and what available in Golestan Palace are not available in our collection. So it can be a very important exchange of resources and having a joint exhibition to showcase many hidden treasures available in both the countries. So that's something IGNCA is very committed, and as a head of Kalangidi division, as a dean IGNCA, I'm always eager to work in close coordination. Currently, our cultural center, Dr. Abhay Singh, is very active, and he's in very continuous dialogue with us to have
programs in Iran and also in India by inviting scholars and artists from both the countries. Now, one thing which I want to speak today, recently I have been nominated to UNESCO Global Task Force on Indigenous Languages, and that's going to be one of the very important program, because from 2020 to 2030, it is going to be a decade of indigenous languages. So UNESCO is going to celebrate this decade as an indigenous languages, and in this regard, both the country can work together to promote and also to preserve many mother tongues and languages which are either on verge of extinction or already extinct. And how to really preserve these languages, because literature can only be preserved. Like we have millions of manuscripts. If you don't preserve the scripts and the languages of those, become waste paper because nobody is able to read it. So if we have to preserve the literature, language literature go together. If we don't preserve languages, we cannot preserve the literature. So in this direction, at IGNC we have started several programs. Like we have a course in manuscriptology and paleography. Under that we are teaching various scripts, and also we want to go ahead to extend that program in the near future. So that is the another program which we can work together on promotion of language, literature and our culture. Besides that, like book release programs, we have been also doing on regular basis. We can have joint book release program. Now, one thing which Corona has given to us, we can say that it is a positive thing, is that online interaction through webinars and various kind of, earlier technology was there, people were not aware of that. So now the boundaries have been or lessened, because you don't require to go to one country to another country to have a discussion. So like we have initiated number of virtual book discussion to cope up with this problem of social distancing and other issues. So even we can think of having joint book launch programs on such issues to promote, because I believe online programs are promoting. Earlier in IGNCA we used to have few hundreds of the visitors, but now our programs are reaching out to thousands of people, sometimes millions. Like just last week we did a book discussion program, and there was speaker from Canada, from UK, from Italy and from India. So that kind of possibilities are also emerging, and in this way Iran and India can think of a lot of joint programs, and even we have organized some culture program using online technologies. So like you remember, we invited some artists from Iran. So now we can think of having a joint program by having artists performing in Iran and people in India are having the luxury of viewing all those cultural performances. So I will not take more time because there are a lot of speakers. I assure my full cooperation both in my personal behalf and also on behalf of Indira Gandhi National Center for the Arts. Really, it's indeed a great honor to be with all of you, and I invite you all. We have a large, many of you who have not visited IGNCA, we have a large collection of personal literature, both in form of manuscript and also in form of other literature, and we have been working on different aspects in promotion of culture to language literature. So I invite you to visit IGNCA whenever you have opportunity to visit. And with these words, I thank Dr. Avani for the excellency and all the esteemed guests for listening me and giving me this opportunity to express my view. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Gaur, Dean, Indira Gandhi National Center for Arts, for your precious speech.
हज़रात हमारे जितने भी फारसी ज़बान और फारसी शायरी के जितने फ़ैन यहाँ पे बैठे हैं वो सभी यहाँ से लेके अफ़गानिस्तान, ताजिकिस्तान, ईरान सब में एक शायरी का बहुत ही महबूब चेहरा है जो हमारे जितने भी खास करके पर्शियन के सीखने वाले हैं उनके लिए, जो शायरी में यकीन रखते हैं, बहुत उनको इंटरेस्ट है, उनके लिए डॉक्टर अली रज़ा कज़वे साहब का नाम जो है वो सभी के लिए जाना पहचाना सा है। वो हमसे खिताब करेंगे, उसके बाद प्रोग्राम्स की प्रोसीडिंग आगे बढ़ेंगी। जा खिदमत है जनाब उस्ताद कज़वे हस्ती मुआविन राइज़ान मोहतरम फ़रहंगी जा खिदमत। بله بله بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت عزیزان عرض سلام و ارادت دارم. یکایک شما عزیزان که در این روزهای سخت قدم رنجه فرمودید اومدید مهمان خانه فرهنگ ایران و مهمان سفارت جمهوری اسلامی ایران هستید، خوش آمد میگم. ما خوشبختانه کشور ایران یه ویژگی داره که سرزمین شعر هم هست و شعر هنر اول ما ایرانی هاست و ویژگی دیگه اینه که با بسیاری از کشورها همدل و همراه و همزبان بودیم در طول تاریخ. به عنوان مثال کشور هندوستان کشوری است که بیشترین اشتراک فرهنگی رو با ما ایرانی ها داره. من یادم سال 86 یا 87 بود که ما در مرشدآباد سمینار استادان زبان فارسی رو برگزار می‌کردیم. الان جناب آقای دکتر کندرشکر رو دیدم، دوستان ها بودن. در اونجا رئیس جمهور شما که اون موقع نخست وزیر خارجه هند بود، آقای دکتر مکرجی، گفتن که ما با همه کشورها بر اساس اصول دیپلماتیک ارتباط داریم، اما ارتباط ما با ایران یک ارتباط کاملا فرهنگی است. این خیلی جمله عجیبی بود. با کشور عزیز تاجیکستان که اصلا ما همزبانیم، همدلیم، جناب سفیر گفت تاجیکی صحبت کن. من یکی از علاقه‌مندیام اینه که به زبان تاجیکی مثل دوستان تاجیکی صحبت میکنم. آقای مرادبه که عزیز و خانم منیژه مسلمانیان، رایزن فرهنگی خانم منیژه مسلمانیان است که با پدرشون آقای پروفسور مسلمانیان ما دوست قدیم هستیم، خدا رحمتشون کنه. خیلی کتاب ها تألیف کردیم با هم. و عرضم به حضورتون اینجا سفیر شما، سفیر قبلیتون آقای سعید بیکن بود، شعر همش میخوند. یعنی اصلا سرزمین ایران خودیش اینه که امام خمینی ما که یک حکیم بزرگه، شاعر هم بود و رهبر معظممون حضرت آیت الله خامنه‌ای شاعر، حالا نماینده محترمشون حضرت حجت الاسلام و المسلمین مهدوی پور هم تشریف دارن. ایران سرزمین شعره و من اینجا میخوام بگم سفیر خودمون هم شعرهاشو برای من میفرسته و من میبینم، شاعرم. خیلی این ایران این ویژگی رو داره که همه مردمش، ما نفت داریم، قالیچه داریم، زعفران داریم، خاویار داریم، اما اون چیزی که بهش افتخار میکنیم در دنیا به شعر و عرفانه. از این رو در کنار این کتاب‌هایی که ما چاپ کردیم، کتاب شعر شاعران ایران هم هست. در یک پروسه تقریباً 40-50 کتابی هستیم که الان 20 تا کتاب تکمیل شده. خوشبختانه 8 تا کتاب شعر از شاعران ایران، 6 تا کتاب شعر از شاعران سرزمین هندوستان که در همینجا الان مثلا خانم پروفسور حسینی هستن، آقای پروفسور اخلاق آهن هستن، آقای مهدی باقر که برنامه رو اجرا میکنن خودشون شاعرن و کتاب شعرشون هست، آقای دکتر بهرام شکلا، آقای دکتر نقی عباس و آقای علی اصغر الحیدری، دانشجو دکتری است ولی زبانش انقدر خوب شده در شعر فارسی که کتابشون رو داریم چاپ میکنیم. و از شاعران افغانستان باز هستن، از شاعران تاجیکستان خانم فرزانه خوجندی یکی از بهترین شاعر ملی اونجاست، آقای اصغر حکیم رئیس اتفاق نویسندگان و یه شاعر بسیار
مشهوره. اینا هر کدوم انشالله کتاباشون رو گذاشتن، بعضی دوستان میبینن زندگی نامه اینها رو میخونیم پر از ترجمه آثارشون به زبانهای مختلفه. آقای دکتر نظام قاسم باز رئیس اتفاق نویسندگان اونجاست و آقای دکتر رستم عجمی، 4 نفر فعلا چاپ شده و هنوز خیلی در لیست چاپ شدن هست. دوستان شاعر پاکستان، شاعر هند، شاعر افغانستان، ایران، اینها به زبان فارسی مشترک ما. خب من اجازه میخوام برای اینکه این بخش اول رونمایی رو بخش اول رونمایی رو من باید اجرا کنم که رونمایی کتاب هست و بخش دوم که اعطای احکام و اساتید هست رو جناب آقای دکتر شکراللهی اجرا کنم. در بخش اول من میخوام خواهش کنم که استادان جناب حضرت حجت الاسلام آقای مهدوی پور، جناب سفیر محترممون، رئیس مرکز ملی ایندرا گاندی، رئیس محترم سایتا آکادمی و جناب آقای رایزن محترممون جناب آقای ربانی، دکتر ربانی تشریف بیارن. بخش اول رونمایی کتاب ها، بله اینجا این روبان رو پاره میکنن. آقای دکتر فاروق شما هم همراهی کنید اساتید رو، بفرمایید. بله بفرمایید، شما هم رئیس مرکز نمایشگاه های دهلی هستن، رئیس اقلیت های دهلی تشریف دارن و جناب آقای معاون سفیر تاجیکستان شما هم بفرمایید در همونجا. به این برم نگاه کنید آیه شاید حسن باشم. اینها حدود بالای 23 کتابه، تقریبا 30 عنوان کتابه. خب تشویق بفرمایید. خب من میخوام خواهش کنم بعد از اینکه عکاس‌ها عکسشون رو گرفتن، عزیزان این جلو بایستن که این کتاب‌ها رو ما رونمایی هم میکنیم با دست مبارک اساتید انشالله این رو ببینن. پس لطف بفرمایید اینجا بایستید. جناب آقای مهدی باقر و آقای شکراللهی کمک کنید. شما ما آقای بایستید، شما آقای معاون شما هم باشید بخواید رونمایی کتاب ها رو بفرمایید. همینجا بعد این سلسله کتاب 8 تا از شاعران ایران. جلوتر بایستید بهتره، جلوی من بایستید. بله بفرمایید جلو، بفرمایید جلو. بازم کتاب ها رو، همه کتاب ها رو بیارید. 6 تا کتاب از شاعران هندوستان، 8 تا کتاب از شاعران ایران، 4 تا از شاعران تاجیکستان، 1 دونه از شاعران افغانستان، به اضافه کتاب‌های دیگری هست که ایران ما. بقیه کتابا رو هم بدید، بعضی اگر دوتایی هم دست بگیرن اشکال نداره. بله خانم پرسر حسینی شما تشریف بیارید. خانم مسلمانیان شما تشریف بیارید. خانم ریحانه خاتون، پرسر ریحانه خاتون، آقای اخلاق آهن، پرسر اخلاق آهن تشریف بیارید. کتابای این عزیزان هست. به هر حال به نمایندگی از این بزرگواران، این آقای پرسر چندر شکر شما کجایید؟ بفرمایید. من پشت خبرنگارا بودید ندیدمتون، ببخشید. بفرمایید. خب یکم هم باستر بایستید، یکم باستر برید عقب، باستر بایستید. کتاب آقای کندر شکرم برید. این کتابا رو هم بگیرید که کامل این شاعرها ذوق میکنن، ببینن کتابشون دست کدوم یک از این بزرگواران هست. آره این شاعرای ایران، شاعرای تاجیکستان، افغانستان این واقعا ذوق میکنن بدونن که کدوم یک از این بزرگواران کتاب اونها رو رونمایی کردن. آقای سفیر شما کتاب کدوم شاعر رو دارید؟ به به، عسکر حکیم شاعر تاجیکستان. ایشون معاون مجلس سنای اونجا و رئیس اتفاق نویسندگان بود و بسیار شاعر بزرگی است. از دوستان بسیار خوب منه. بسیار باعث افتخاره که جناب آقای دکتر چوگانی رو نمایی کردن کنارشون. آقای پروفسور شما کتاب کی رو دارید رو نمایی میکنید؟
یکی از بهترین شاعرهای ماست آقای آل کثیر، نشان بدید. این شاعر افغانستان رو بله بسیار خوب. خب کتاب‌هایی هست که توسط مرکز نشر ولایت چاپ شده، حاج آقا تشریف دارن، این کتاب‌ها رو هم رونمایی می‌کنیم. چند کتابم از نشرهای رایزنی فرهنگی است، ایران ما، شیعه در اسلام، و یک کتاب دیگه هم هست گلستان 11. اینها هم رونمایی میشه. کتاب‌ها رو بالا نگه دارید کامل دیده بشه. عکاس‌ها هم لطف کنن کامل از همه کتاب‌ها یک جور عکس بگیرن. آقای شهاب خواجه پیری هم به نیابت از مرکز میکروفیلم نور تشریف بیاورن. آقای شهاب خواجه پیری فرزند برومند آقای دکتر مهدی خواجه پیری. کارهایی که در سمت راست میبینید اینها کتاب‌هایی است، 5 کتابه که اونها هم رونمایی داره میشه و جناب آقای خواجه پیری تشریف دارن. خیلی ممنونم، تشکر میکنم از یکایک شما. بفرمایید. بفرمایید. ما چون بسته های کتاب آماده کردیم این کتاب رو تحویل بدید، من کتاب رو به شما میدید. خب من میخوام خواهش کنم استادان بنشینن. بخش اصلی برنامه و مهم برنامه اعطای احکام عضویت استادان در فرهنگستان زبان فارسی ایران هست. این باعث افتخار کشور هندوستانه که 4 تا از بهترین استادانشون امروز به عضویت فرهنگستان زبان فارسی ایران در آمدن و احکامشون رو از دست بزرگواران امروز میگیرن. بله، عرضم به حضورتون آقای دکتر شکراللهی رو من خواهش میکنم تشریف بیارن و احکام این بزرگواران رو بخونن تا احکامشون رو بعد دعوت میکنم. بفرمایید. به نام چاشنی بخش زبانها، حلاوت سنج معنی در بیانها، شکرپاش زبانهای شکرریز به شیرین نکته های حکمت آمیز. سلامی عرض میکنم چون دامان پاک کتاب به محضر یکایک ارجمندان حاضر در این مجلس، دوستان و دوستداران زبان فارسی، به ویژه سفیر محترم جمهوری اسلامی در هند، معاون محترم سفارت تاجیکستان و یکایک سروران ارجمند حاضر، به نوبه خودم تبریک عرض میکنم رونمایی این آثار رو و همینطور دریافت عضویت افتخاری از سوی 4 تن از استادان هندی زبان و ادبیات فارسی. مأمور هستم که مراتب سلام و احترام جناب آقای دکتر حداد عادل، ریاست محترم فرهنگستان و زبان و ادب فارسی رو خدمت شما ابلاغ بکنم. آقای دکتر خیلی ابراز تأسف کردن از اینکه 2 سال اخیر به دلیل شرایطی که حاکم شد بر همه دنیا امکان حضور در هندوستان رو پیدا نکردن و ابراز امیدواری کردن. ترجمه کنید. اون افتخار هند رو اینو بگید که اینها خیلی مهمه. जनाब डॉक्टर हसनल्लाह शुक्रलाही साहब जो पर्शियन रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर हैं और सादी फाउंडेशन के नुमाइंदे हैं हिंदुस्तान में, आपने जो है वो जनाब डॉक्टर हद्दाद आदिल साहब का जो मैसेज है वो आप तक कन्वे किया कि उनके लिए निहायत खुशी की बात होती है अगर वो खुद यहाँ हाजिर हो पाते हैं, मगर ये कि उनके विशेष और उनके नेक जज्बात आपके साथ हैं। बिलखुसूस जो फ़ारसी लिटरेचर और फ़ारसी अदब में खिदमत अंजाम देने वाले असातिज़ा हैं उनकी उन्होंने कदरदानी की है, उनके ताल्लुक़ से ज़ाहिर ख्याल फरमाया है। आप उनके मैसेज को और जिसमें फ़ारसी असातिज़ा को मेंबरशिप दी जा रही है और उसका जो फॉर्मल लेटर है आप उसको आपके लिए पढ़ेंगे और इंतहाई फ़ख्र की बात है, इंतहाई इज़्ज़त अफ़ज़ाई की बात है। आपने फरमाया खुद ईरान के लिए कि ऐसे असातिज़ा फ़ारसी दुनिया में खिदमत अंजाम दे रहे हैं और मेरा ख्याल ये है कि खुद ये जो मेंबरशिप है ये भी एक इंतहाई एजाज़ का मसला है जो बहुत चुनिंदा असातिज़ा को दिया जाता है।
آقای دکتر حداد ابراز امیدواری کردند که این اقدام فرهنگستان زبان و ادب فارسی نقشی داشته باشه در تحکیم روابط دیرینه فرهنگی ایران و هندوستان. जनाब डॉक्टर हद्दाद आदिल साहब जो ईरान के एक्स पार्लियामेंट के स्पीकर भी हैं और उसके अलावा इस वक्त जो नेशनल एकेडमी है आप उसके चेयरमैन हैं जिसकी आपको मेंबरशिप मिलने वाली है, वो आपने फरमाया कि ये मेरे लिए बहुत उसकी बात फ़ख्र की बात थी कि मैं ये असातिज़ा के दरमियान रहता और ये ख़ुद हाजिर रह के ये मैं अब जो है वो मेंबरशिप उनको दे पाता, मगर ये कि बहरहाल ये काम अपने आप में इंडो ईरान के जो रिलेशंस हैं और कल्चरल उसमें बहुत बुनियादी किरदार अदा करने वाला है. همچنین آقای دکتر حداد عادل ابراز امیدواری کردند که بر اساس سیاست جدید فرهنگی کشور هند در سال 2020 که زبان فارسی رو نه یک زبان خارجی که زبان کلاسیک هند دانستند، زمینه گسترش زبان فارسی در هند بیش از پیش فراهم بشه. जनाब डॉक्टर दादिल साहब ने कहा है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2020 में जो नई एजुकेशन पॉलिसी लेके आए हैं उसमें न सिर्फ ये कि फ़ारसी को जो है वो निगलेक्ट नहीं किया गया है बल्कि उसको उस क्लासिकल लैंग्वेजेस की कैटेगरी में रखा गया है, जिससे समझ में आता है कि ये फॉरेन लैंग्वेज भी नहीं है बल्कि हिंदुस्तान की क्लासिकल लैंग्वेजेस से इसका ताल्लुक़ है. तो हमें उम्मीद है कि इसकी बुनियाद पर हम फ़ारसी के हवाले से कुछ अच्छे काम कर सकेंगे. توضیح مختصری راجع به شیوه انتخاب این 4 استاد ارجمند این که در فرهنگستان زبان و ادب فارسی کارگروهی به نام کارگروه انتخاب هست متشکل از استادان جناب آقای دکتر فتح‌الله مجتبی، جناب استاد سمیع گیلانی، جناب آقای دکتر حداد عادل، جناب آقای علی اشرف صادقی، جناب دکتر دلیل مقدم و جناب دکتر معصومی همدانی. افرادی رو بر اساس کارنامه درخشانشون پیشنهاد میکنند به شورای فرهنگستان و شورای فرهنگستان که متشکل از 20 استاد برجسته ترین استادان زبان و ادبیات فارسی هستند مورد تایید میذارند و اسامیشون بهشون در واقع عضویتشون بهشون ابلاغ میشه. ये जो असातिज़ा का सिलेक्शन प्रोसीजर है जिसके बाद ये तय होता है कि ये मेंबरशिप किन्हें दी जाएगी, उसको आपने बताया कि जो एकेडमी के कुछ चुनिंदा प्रोफेसर्स हैं, असातिज़ा हैं कि जिनके आपने नाम लिए, ये मुख्तलिफ़ मुल्कों में फ़ारसी असातिज़ा के जो अदबी कारनामे हैं उनको एग्ज़ामिन करते हैं और उसकी बुनियाद पर चंद असातिज़ा के नाम को शुरा फरहंगिस्तान के लिए रिकमेंड करते हैं और वहाँ पर 20 मुमताज़ असातिज़ा का एक पूरा ग्रोह है, एक पूरा पैनल है, उस पैनल पे डिसाइड होता है और वहाँ जाके फाइनल होता है कि किन असातिज़ा को ये मेंबरशिप दी जाएगी. خب من با اجازه شما متن حکم دریافتی از سوی استادان رو خدمت شما قرائت میکنم. استاد ارجمند جناب آقای دکتر شریف حسین قاسمی، استاد ارجمند جناب آقای دکتر چندرشکر، استاد ارجمند سرکار خانم دکتر آذرمیدخت صفوی، استاد ارجمند سرکار استاد دکتر ریحان خاتون. فرهنگستان زبان و ادب فارسی جمهوری اسلامی ایران بر طبق ماده 6 اساسنامه خود با احترام به جایگاه رفیع سرکار عالی در علم و ادب و فرهنگ و به نشانه قدردانی از تلاش سودمندی که در گسترش و اطلاع زبان و ادبیات فارسی داشته‌اید، شما را به موجب رأی 474مین جلسه شورای فرهنگستان زبان و ادب فارسی مورخ 27/8/1398 به عضویت افتخاری خود برگزیده است. دوام سلامت و توفیقتان را از خداوند متعال مسئلت می‌کنم. غلام علی حداد عادل، رئیس فرهنگستان زبان و ادب فارسی. بله. بله، دعوت میکنم از جناب آقای دکتر چگینی سفیر محترم جمهوری اسلامی تا لوح
عضویت افتخاری جناب آقای پروفسور شریف حسین قاسمی رو بهشون اعطا بکنم. استاد مراقب باشین سولا بخواد نکنید. بسیار مبارک است. این افتخار برای بله دعوت میکنم از جناب دکتر گور از مرکز فرهنگی اندرا گاندی که لوح عضویت افتخاری جناب آقای پروفسور چندرشکر رو خدمتشون تقدیم می‌کنم. دعوت میکنن از جناب آقای شیرین واسطه‌ها دبیر سایتا آکادمی که لوح عضویت افتخاری سرها خانم خدمتشون تقدیم می‌کنم. خب دعوت میکنم در جناب آقای دکتر علی ربانی راهزن محترم فرهنگی جمهوری اسلامی که لوح عضویت افتخاری سرکار خانم آذربایجان صفوی رو که به نیابت از ایشون سرکار خانم حسینی خواهش میکنم تشریف بیارن و لوح رو دریافت بکنن بهشون تقدیم بکنم. بله سرکار خانم آذربایجان صفوی به دلیل راهبندانی که تو این ایام به وجود آمده بین ایالت‌ها نتونستن تشریف بیارن. تشکر میکنم از یکایک عزیزان و بزرگانی که تا اینجا ما رو همراهی کردن. मैं आप लोगों को बता दूं प्रोग्राम अपने लास्ट स्टेज में है and we are going to hear from Honorable Ambassador of Iran in India. I mean to India. So I would request Dr. Ali Chegeni درخواست میکنم از محضر مبارک جناب آقای دکتر علی چگنی سفیر محترم جمهوری اسلامی ایران در هند که ما رو به فیض برسونن. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. این برای این محفل ارزشمند، زیبا و دلی شایسته نیست که من به زبان دیگری صحبت کنم و زبان فارسی زبان ثروت جهان است، زبان عشق و عرفان است، زبان اتصال خدا با انسان است. कहा कि मैं ये बहुत मुनासिब नहीं है कि मैं इस प्रोग्राम में फ़ारसी के अलावा किसी और ज़बान में बात करूं। फ़ारसी ज़बान जो है वो पूरी बशरियत का, पूरी दुनिया के लिए सरमाया है। फ़ारसी ज़बान जो है वो इरफान की ज़बान है। फ़ारसी ज़बान खुदा से इंसान की ज़बान है। زبان فارسی ثروت مشترک هندوستان، شبه قاره، آسیای میانه و خاور میانه
و زبانی است که تا منتهای اروپا نیز تا بوسنی و هرزگوین و آلمان نیز رفته است. फारसी ज़बान जो है वो ईरान और हिंदुस्तान और हिंदुस्तानी नहीं बल्कि पूरा जो सब कॉन्टिनेंट है और मिडिल ईस्ट है, साउथ एशिया है, बल्कि यूरोप के बहुत सारी ममालिक तक ये ज़बान जो है वो इसकी रीच है. تبریک میگویم به کشور هندوستان و اساتید زبان فارسی از کشور هندوستان که با اراده و عزم و عشق و علاقه امروز توانسته اند به عضویت فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی در ایران در بیایند و این پلی است بسیار بزرگ میان دو ملت. मैं हिंदुस्तान के फ़ारसी असतिज़ा को बिलख़ुसूस उन असतिज़ा को जो इस वक्त ये जो ईरान की पर्शियन एकेडमी की मेंबरशिप उन्हें दी गई है, उन सब को मुबारकबाद पेश करता हूँ, चूँकि उनकी शख्सियत ऐसी है कि जो इंडिया और ईरान के बीच में पुल की हैसियत रखती है. از زبان فارسی به عنوان درمان بسیاری از دردهای بشریت باید استفاده کرد. برای درمان تروریسم باید به زبان فارسی مراجعه کرد. برای درمان ناامنی بشریت و احساس بی‌هویت باید به عرفان و به صوفیسم و به ادبیات زبان فارسی که در فارسی هست مراجعه کنیم و این معنویت گرایی را در فارسی بیابیم. फ़ारसी ज़बान वो ज़बान है जिसमें दुनिया के बहुत सारे दर्द का इलाज है और उसका दरमान इसमें फ़राहम है. पूरी दुनिया में टेररिज्म जैसी बीमारी के लिए फ़ारसी लिटरेचर और उसके अंदर पाए जाने वाले जो मैसेजेस हैं वो उसके लिए सॉल्यूशंस हैं. पूरी दुनिया में जितने भी ऐसे इश्यूज़ हैं जिससे ह्यूमैनिटी का सामना है, उसको उस क्राइसिस से बाहर आने के लिए फ़ारसी का जो मिस्टिसिज्म है और जो उसका इरफानी असासा है वो उसके लिए इंतहाई मुफीद और करामत साबित हो सकता है. ما اگر من در خدمت اساتید زبان فارسی شاگردی می کنم، اگر تمام زبان و ادبیات فارسی را خلاصه کنیم در یک شیشه‌ای به عنوان یک عصاره جز محبت، عشق، انسان دوستی، نوع دوستی، عرفان و خداشناسی از آن بیرون نخواهد آمد. अगर फ़ारसी लिटरेचर को समराइज़ किया जाए और उसका खुलासा किया जाए और किसको निचोड़ के बिल्कुल एक शीशी और एक ड्रॉप के अंदर उसके अंदर अगर उसको बंद किया जाए तो उसमें आपको सिवाय इश्क और मोहब्बत और भाईचारे और इंसानियत से प्यार के अलावा कुछ और नहीं नज़र आएगा. هرگز در زبان فارسی کژی، کشتن بیگناهان، حمله به مظلومان، حمله به بیگناهان، توهین به انسانیت، نادیده گرفتن کرامت بشریت دیده نمی شود. आप पूरे फ़ारसी लिटरेचर में कहीं से भी किसी तरीके का जुल्म, नाबराबरी, इस्तेसाल, एक्सप्लॉयटेशन या किसी भी किस्म का वायलेंस आप पूरी फ़ारसी अदबियात में कहीं नहीं पा पाएंगे. حتی کج‌فهمی از دین، افراط‌گرایی در زبان و ادبیات فارسی نیست. هرچه هست اخلاق است، انسانیت است، کرامت بشر است، عدالت است، نیکویی است، نودوستی است. कहीं से भी आपको ऐसा डाइवर्जन नज़र नहीं आएगा जिससे इंसान जो है वो ह्यूमन राइट्स को वायलेट करे या किसी भी तरीके से दूसरे इंसानों को नुकसान पहुंचाए, सिवाय ह्यूमन डिग्निटी के, करामत इंसानी के, अखलाकियात के, अदालत के और उन तमाम तर वैल्यूज़ के कि जो इंसानी शर्फ से गोया उनका ताल्लुक़ है, उसके अलावा आपको फ़ारसी में कुछ नज़र नहीं आएगा. من از اساتید محترم میپرسم آیا اگر همه دیوان رومی، اگر گلستان و بوستان سعدی، اگر رودکی، اگر حافظ شیرازی، اگر ثنایی غزنوی، اگر بیدل، اگر غالب، همه اینها در این جمع باشن ازشون سوال کنیم آیا در فکر شما، در اندیشه شما، در ادبیات شما، در روح شما چیزی به نام نفرت علیه بشریت، نفرت علیه کسی دیگری یافت می شود، همشون بالاطلاق رد خواهند کرد. कि मुझे यकीन है कि अगर रूमी से और सादी से और हाफिज से और बेदिल दहलवी से और गालिब से जितने भी फ़ारसी के बड़े शोरा गुजरे हैं
उनसे पूछा जाए कि आपके लिटरेचर में, आपकी शायरी में, आपकी फ़िक्र में, आपकी रूह में, आपकी पर्सनैलिटी में कहीं भी किसी तरह नफ़रत का कोई गुज़र है, तो आई एम श्योर कि वो सब इसको रद्द कर देंगे और वो कहेंगे कि हमारी ज़िंदगी में नफ़रत एग्जिस्ट नहीं करती। اگر به فردوسی مراجعه کنید و ازش بپرسید آیا تو حاضری دشمنت را هم حتی اگر دیو باشد به ناجوانمردی با او بجنگی؟ هرگز چنین نخواهد شد. فردوسی کتاب حماسه است، حماسه انسانیت در مقابل دید و دد و دیو و دد. فردوسی حماسه انسانیت، کرامت و اخلاق و رشد است در مقابل کجی ها و بدی ها و پلیدی ها در قالب داستان ها و اسطوره ها. फिरदौसी एक अजीम शायर फ़ारसी की अगर आप उनकी शायरी को देखें तो उसमें एक अजीम कारनामा ये है कि वो अपने दुश्मन से भी, अपने बदतरीन दुश्मन से भी, चाहे वो देव क्यों ना हो, उसके साथ अखलाकी उसूलों के साथ कोई गोया मुफाहमत नहीं करते हैं और उसके साथ धोखाधड़ी वाला और गैर इंसानी कोई भी कारनामा अंजाम नहीं देते हैं, चाहे वो कैसे ही बदतरीन दुश्मन क्यों ना हो, बल्कि उसके साथ भी कोशिश करते हैं कि अपने पैगाम के ज़रिए से जितने भी कजी और जितनी भी डाइवर्जेंस हो सकते हैं उसके मुकाबले में अखलाक को, मोरालिटी को, एथिक्स को और उसके परचम को बुलंद रखें। در زبان فارسی هیچگاه جایی نمی‌یابید که از دانش، علم، ارتقا، ارتباط با خدا، ارتباط انسان‌ها با همدیگه بد گفته شده باشد، بلکه همه اینا ترویج شده است. حمله به دانشمند، کشتن دانشمند مانند حمله به خورشید است در ادبیات زبان فارسی. اگر کسی به خورشید حمله کند، اگر کسی به ستاره ها تیر بزند، کسی جز خفاش نیست. خفاش صفتان این گونه است. पूरे फ़ारसी लिटरेचर में कहीं भी आप जो विजडम है या नॉलेज है या दानिशमंदी है, इस पर आपको कहीं से भी किसी तरह का हमला नज़र नहीं आएगा, जब बल्कि आपको हमेशा इसकी कदरदानी ही आपको नज़र आएगी। चुनांचे फ़ारसी कल्चर और फ़ारसी ज़बान के ताल्लुक़ से ये बात ध्यान रहे कि दुनिया में अगर कभी भी कोई शख्स किसी दानिशमंद पे हमला करता है तो और किसी भी विजनरी पर्सन पे हमला करता है, पढ़े लिखे इंसान पे हमला करता है जो समाज के लिए मुफीद है, तो वो ऐसे ही जैसे कोई शख्स सूरज पे हमला कर रहा है, और ज़ाहिर है कि जो सूरज पे हमला करता है वो इंसान नॉर्मल इंसान नहीं हो सकता है। یکی از دانشمندان هندی را از او پرسیدم پیش از اینکه به اینجا جهت خدمت برسم، گفتم راز همزیستی مسالمت‌آمیز میان این همه قوم و قبیله و فرهنگ و ادبیات در هند چیست؟ گفت راز اینها بسیاریشون در زبان ادبیات فارسی از قدیم مانده است که همخوانی دارد با نهله‌های مختلف، با دین هندو، با برهمن‌ها، با فارس، با عرب، با مسلمان، با غیر مسلمان، با همه همخوانی دارد و همه یک خانواده هستند. این ریشه مهم همزیستی را در زبان فارسی، حتی علمای دین هم در هند زبان فارسی را، در هر مذهبی علمای دین اسلام زبان فارسی را ترویج می‌کردند. برای همین هیچ وقت از هندوستان تروریسم، ارهاب و خشونت بیرون نمی آمده. این اثر مهم زبان فارسی است و جای تقدیر دارد که دولت محترم هند زبان فارسی را تشویق و ترغیب می کند، چون بخشی از فرهنگ هندی نیز به حساب میاد. बता दें कि मैं हिंदुस्तान में अपने ये जो एम्बेसडर होने का जो डिप्यूटेशन है, इससे पहले मैं ईरान के हिंदुस्तान के ताल्लुक से पढ़ रहा था, तो मैंने देखा कि यहाँ के किसी अजीम शख्सियत ने ये बात लिखी है कि हिंदुस्तान में अलग अलग मज़हब के लोग, उसके बाद जो पीसफुल को एग्जिस्टेंस का तस्वुर है वो क्यों है, उसकी वजह क्या है, उसका रीज़न क्या है। तो उसने आगे लिखा कि इसकी बहुत बड़ी बुनियादी वजह फ़ारसी लिटरेचर से इनका लगाव है और ताल्लुक़ है जो बहुत पहले से रहा है, जो यहाँ की हिस्ट्री से, जो यहाँ के कल्चर से, उसको अलग करके इमेजिन नहीं किया जा सकता है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इंसानों को जोड़ने की बात कही गई है। शायद यही वजह है कि पूरी दुनिया में कहीं भी आप देखते हो कोई इस तरह का इंसान आता हो सामने, बट हिंदुस्तान से कभी भी कोई टेररिस्ट सामने नहीं आता है। शायद उसकी वजह ये है कि यहाँ के रूट्स में अमन और सलामती की बातें हैं, यहाँ के लोग बहुत ही शांति और अमन में यकीन रखते हैं और उनको पता है कि फ़ारसी ज़बान वो ज़बान है जिसका हमारी तारीख़ से, हमारे कल्चर से, हमारे पास्ट से इसका ताल्लुक़ है। यही वजह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी
फ़ारसी को अजनबी ज़बान के तौर पर ट्रीट नहीं किया है, बल्कि उसे क्लासिकल लैंग्वेज माना है। بنابراین خدمت به زبان فارسی خدمت به هندوستان است، خدمت به ایران است، خدمت به تاجیکستان است، خدمت به افغانستان است. تا زمانی که پیر هرات در افغانستان تدریس میشد و مردم عشق می‌ورزیدند به پیر هرات، هرگز در افغانستان سلاحی علیه کسی به کار نمی‌رفت. آن زمان که افراد خشونت را و ترجمه بد از دین کردند و قرائت بد از دین کردند، این مشکلات به وجود آمد. ما اصلا واژه‌ای به نام ترور و تروریست و کشتن انسان‌ها در زبان ادبیات فارسی نداریم که بهش فکر کنیم. بنابراین فکر می‌کنم گسترش زبان و ادبیات فارسی فقط خدمت به هندوستان و تاجیکستان و ایران و آسیای میانه و خاورمیانه نیست، خدمت به بشریت است، خدمت به صلح و دوستی و انسانیت. फ़ारसी जो है वो हिंदुस्तान की ज़बान है, फ़ारसी ईरान की ज़बान है, फ़ारसी अफ़गानिस्तान की ज़बान है, फ़ारसी ताजिकिस्तान की ज़बान है, फ़ारसी इंसानियत की ज़बान है। और जब तक अफ़गानिस्तान में पीर हेरात जो है वो सिलेबस का हिस्सा रहा, वहाँ इस तरीके के हालात देखने में नहीं आए कि लोगों ने एक दूसरे के ख़िलाफ़ असलाह उठा लिया हो, बल्कि ये सब कुछ वहाँ तब शुरू हुआ जब दीन को, धर्म को अलग तरीके से परिभाषित किया गया और उसको अलग तरीके से उसकी डेफिनेशन बताई गई, तब जाके ये सिलसिला शुरू हुआ। लिहाजा जब तक फ़ारसी ज़बान को उस तरीके से समझा जाएगा जहाँ भी दुनिया में, उसके मैसेजेस भी आम होते रहेंगे, क्योंकि ये इंसानियत की ज़बान है। और इस ज़बान में किसी को मारने का, किसी को बेगुनाह कत्ल करने का जैसा लफ्ज़ और कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता है। وقت عزیزان را زیاد نمیگیرم. شاید مثنوی 70 من کاغذ شود اگر قرار باشد در مورد زبان فارسی صحبت کنیم. این سخن بگذاریم تا وقت دیگر. اما همینجا مجدد تبریک میگم به عزیزانی که امروز به این شرافت بزرگ و این مدرک بزرگ دست پیدا کردند و خود عضو انجمن و بزرگترین و بالاترین مقوله سازمانی فرهنگ و زبان ادبیات فارسی قرار گرفتند. تبریک میگم به همه، تبریک میگویم به خودم، تبریک میگویم به هندوستان و ایران، تاجیکستان و افغانستان و آسیای میانه که این افراد خودشان هر کدام پلی میان این ملت‌ها خواهند بود. چون زبان ادبیات فارسی زبان نان نیست، زبان جان است. تشکر میکنم از عزیزان از بنیاد این درگاندی و همه عزیزان اساتید و رایزان محترم. تشکر. मैं तमाम फ़ारसी असातिज़ा को कि जो फ़रंगिस्तान अदब की उनको मेंबरशिप मिली है, मैं सबसे पहले उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि वो बहरहाल एक अजीम इफ्तिखार आमेज़ शरफ़ है दुनिया में किसी भी उस्ताद के लिए, और ख़ुद को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि मैं इस इवेंट का शाहिद रहा। आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, हिंदुस्तान को मुबारकबाद पेश करता हूँ, ईरान को मुबारकबाद पेश करता हूँ, और उन तमाम लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूँ जो अदबी और इस किस्म की दुनिया से उनका ताल्लुक़ है। और एक बार फिर आप तमामी हज़रात का, कल्चरल काउंसलर का और तमाम लोगों का जो यहाँ इस प्रोग्राम में शरीक रहे, आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। हज़रात, मैं डॉक्टर फ़ारूक साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब डॉक्टर फ़ारूक साहब, किसी से आपकी शख्सियत जो है वो छिपी हुई नहीं है, आप सब आपकी खिदमत से वाकिफ़ हैं। आप हमसे खिताब करने जा रहे हैं। आगाही खैली ममनून ज़बान फ़ारसी के हमकम गुफ्तम में शुना, मैं आप सबका मशकूर और ममनून हूँ और एम्बेसडर के बोलने के बाद बोलने की कोई गुंजाइश नहीं है। मैं सबको मुबारकबाद देता हूँ। और आज का जो प्रोग्राम है रिसर्च लिटरेचर दो चीज़ों के ऊपर मबनी है। लिटरेचर के बगैर इंसान की
पहचान नहीं हो सकती। इंसान और जानवर में यही फ़र्क है कि उसकी ज़बान है और जानवर के पास कोई लैंग्वेज नहीं। और मैं ये मुबारकबाद समझता हूँ अपने मुल्क के लिए कि ये वो मुल्क है जिसकी करेंसी नोट के ऊपर 17 ज़बानें हैं, 17 लैंग्वेजेस। किसी मुल्क के करेंसी के ऊपर 17 लैंग्वेजेस नहीं है, ये सिर्फ हमारे मुल्क को ये हासिल है। और स्टीफन हॉकिंग एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हुए। He came to India in the year 2020. In the year 2000, a grand reception was given to him, and he said that by the year this concept of 2020 was given by Stephen Hawking only, and he said that research will no further research in mathematics is required now. And by the year 2020, all secrets of nature will be revealed. Death will be decoded. No one will die. So we are seeing that more people are dying in this 2020. By the end of 2020, more people are dying. So research will continue. The biggest research in the world was invention of wheel. So language, research on language will continue, research in other subjects will continue, and people will die. That is the thing which will never end. And if it so happens, then the very first thing will be that all religions will be closed. But today we have assembled here for literature and this research. So a language, Hindi or Hindvi, was also researched from Persian, Arabic. In Persian at that time, the people, those who were the rulers, when this language was invented, two type of literate people were there. One, those who used to write Hindi, Sanskrit, and the others were those who used to write Arabic script or Persian script. So this language Urdu, which was first called Hindvi, has now bifurcated into two because of the script adopted at that time was Sanskrit and Persian. So this language Urdu, there is a saying that किसी खुदा के फज़ल से हिंद में उतरी है वरना। ये उर्दू तो सितारों की ज़बान महसूस होती है। तो मैं मुबारकबाद देता हूँ और सभी अवॉर्डीज़ को जिनको आज मेंबरशिप मिल रही है। इस शेर के साथ देखिए, शायर को बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। एक शेर है कि एहसास के शोलों में पहरों कोई जलता है, एहसास के शोलों में पहरों कोई जलता है, तब जाके जहन के दरीचे से एक शेर निकलता है। So this much of hard work a poet has to do, and then one poetry comes out. So my greetings to them, those who have done this poetry work and the research work in the respective languages, and Persian and Urdu and Hindi are just one language. When we speak, number of words comes from this language. We are really happy that we are associated with this Iran Cultural House, and the ambassador message of peace and harmony is there in his speech. So I conclude with this couplet कि अल्लाह ने बख्शा है जन्नत सा वतन हमको, होशियार चमन वालों दोज़ख न बना लेना। थैंक यू, अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर फारूक साहब। हज़रात, हमारे प्रोग्राम के लिस्ट में सिर्फ एक दो नाम बाकी रह गए हैं। प्रोग्राम ऑलमोस्ट ख़त्म हुआ चाहता है, और मैं इससे कबल के आखिर के अपने दो बुज़ुर्गों को दावत दूँ, उसका प्रोग्राम ख़त्म हो जाए। मैं आपकी इजाज़त से अपनी एक गज़ल पढ़ता हूँ, उसके बाद फिर मैं डॉक्टर रमेश साहब जो
इंडियन पब्लिशर्स की फेडरेशन के चेयरमैन हैं, यहाँ तशरीफ़ रखते हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो बहुत मुख्तसर खिताब करेंगे। उसके बाद प्रोफेसर चंद्रशेखर साहब इस प्रोग्राम को गोया आखिर तक पहुँचाएंगे और हमारे असातिज़ा की नुमाइंदगी में जिनको ये अवार्ड मिला है और ये मेंबरशिप मिली है वो लास्ट में खिताब करेंगे। मैं एक शेर पढ़ के उसके बाद मेहमान को दावत देता हूँ। जहाँ तक आपने इतना प्रोग्राम सुना है और तहम्मुल किया है, थोड़ा सा और उसके बाद आपकी ज़हमत तमाम। ये गज़ली रज़ मजमू खुद हम इंतखाब किया था कि शायद मुताबिक सवाल इंजब इंशाअल्लाह बेबीना सुकूत मर्सी खान است و صبر حیران است سکوت مرسی خان است و صبر حیران است میان این همه لبخند شهر ویران است میان این همه لبخند شهر ویران است مگر به مهر تو سامان دهم به خیمه جان که حال و روز دلم سخت نابسامان است تمام شادی و غم بی تو فکر بیهوده است تمام شادی و غم بی تو فکر بیهوده است وصال و هجر تو مصداق درد و درمان است وصال و هجر تو مصداق درد و درمان است چه شد کرامت انسان کجاست غیرت مرد چه شد کرامت انسان کجاست غیرت مرد بشر هنوز گرفتار تکه نان است بشر هنوز گرفتار تکه نان است من خراب ز توفیق شوق محرومم من خراب ز توفیق شوق محرومم که شغل رندی و مستی برای خوبان است که شغل رندی و مستی برای خوبان است میان این همه مخلوق در زمین و هوا میان این همه مخلوق در زمین و هوا غریب طرز همه ای دریغ انسان است ز لطف شعر خوش پارسی که ریشه ماست چه روزهای خوشی بین هند و ایران است. I would like to request Dr. Ramesh Mittal, the Chairman Indian Publications Federation, to have a few words with us. Thank you very much. Good evening to everyone. His Excellency, the Ambassador of Iran, Dr. Rabbani, scholars of Persian, dignitaries, excellencies from different embassies, ladies and gentlemen. It's my proud privilege to be present here on this august gathering of scholars who are associated with Persian language. On behalf of Federation of Indian Publishers, I am really thankful to you for inviting me on this occasion. We as Federation publish, we are a federation of, we are the apex body of publishers in the country, with major publishers of the country being our direct members, and the language associations across the country are federated to it. And we nearly cover more than 80% of publishing industry in India, and thereby we are able to present Indian publications to the entire world. And it is a proud privilege to be associated with publishing activities of Iran House here. And we recently organized Delhi Book Fair, which was virtual book fair. There also Iran Cultural House was present with us. So it has been a proud privilege having Iran with us always, and we will be more happy, we will be happier to have more and more association with Iran, and to import books from Iran, export books from India to Iran, and exchange cultures. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Ramesh Mittal ji.
در خدمت جناب استاد چندرشیکر هستیم. جناب پروفیسر چندرشیکر صاحب जो दिल्ली यूनिवर्सिटी में फारसी शोबे के सदर है, इस वक्त उज़्बेकिस्तान में हिंदुस्तान के कल्चरल काउंसलर हैं और ज़ाहिर है कि एक बहुत ही फ़ाल शख्सियत हैं अदबी दुनिया में, हिंदुस्तान में, सब कॉन्टिनेंट में। हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि अपने ख्यालात के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सफ़ीर मोहतरम जनाब शहबानी साहब, रायज़न फ़रंगी मोहतरम जनाब डॉक्टर रब्बानी, असातीर बरजस्ते ज़बान फ़ारसी दर हैं व हम रुतबे बांधे दर सिफारत ताजिकिस्तान जनाब मुल्क خانم سلیمانی و شاگردان بنده هم که اینجا حضور پیدا کرد. بنده نزدیک به 1 سال بود که از این رایزنی دیدار کردم. امروز وقتی از خانه برمی آمدم دختر کوچیکم گفت میری به خانه خودت. اینکه بیش از 30 سال هست که مرتب در کارهای علمی بنده در این رایزنی به ویژه برای تدوین فرهنگ آریان با همکاران بنده مشغول هستیم و ادامه میدیم. این افتخار برای بنده به دلیل اساتید خودم به ویژه استاد دکتر قابلی که برایشون ما 2 روز پیش یه جلسه علمی هم گذاشتیم، جناب ربانی هم حضور پیدا کرده بودن در به دلیل آن هست و یک نوعی تشویقی که ما مداوم در کارهای علمی پژوهشی خودمون باشیم و امیدواریم که چنان که ما از اساتید خودم دیدیم شاگردان نوجوان ما که اینجا هستن آن را ادامه بدن. با قول استاد مرحوم بنده استاد دکتر دبیر سیاوی که در فرهنگ‌های فارسی اولین جمله می نویسد پرچم فرهنگ فارسی از کجا تا کجا رفت. بنده هم زیر این پرچم از هند تا کجاها کجا گشتم فقط به دلیل فارسی است. این افتخار است که در این فرهنگسرای زبان فارسی که با قول استاد بنده استاد عابدی زبان فارسی تنها یک زبان نیست، فرهنگ است و چنان که سفیر محترم فرمودن در هند فارسی به عنوان زبان خارجی نیست و هیچ وقت نبوده. زبانی که در هر گروه در هر قبیله در باورهای مختلف هند آنچنان متوطن گردیده که نمیشه اون را به عنوان زبان فارسی زبان خارجی مرتبط کرد. راست فرمودن جناب آقای شهبانی که زبان فارسی یک نوعی حربی است علیه تروریسم. سروده های بزرگواران حتی سروده های گروهان هندی ها زبان فارسی را مرتب در سروده های خودشون استفاده نمودند. چند سال پیش بنده یک مقاله در باب این مرشدان راداسوامی نوشته بودم که بیش از حد از سالی، از عطار، از مولوی در سروده های خودشون اشعار را کار بردن. کتابی است به نام به زبان هندی گرومت سدانت به 2 جلد چاپ شده، هر 2 جلد بالای 700 صفحه است. 60 صفحه است که در آن از 400
6 سطر به زبان فارسی نوشت. این است نفوذ زبان فارسی در هند. تشریف ببرین به معبد راداسوامی ها در آگره، هیچ الهه اونجا نیست، تنها کتاب مولوی در مرکز اون معبد گذاشته شده است. تشریف ببرین به قلعه ناگور. ناگور مرکز صوفی است. در خود قلعه تقریبا 25 خانه هایی که یک زمانی به دست اشراف راجای جودپور بود، امروز برای توریست ها یک نوع امکانات پیدا کردن. در هر خانه آن یک کتابخانه کوچیکی است و اونجا هم ترجمه مولوی به زبان انگلیسی در هر خانه یک نسخه سر میز گذاشته شد. به ما کسی نمیگوید که شما بیایید زبان فارسی یاد بگیرید. کسی نمیگوید که شما بیایید مولوی را بخونید یا گلستان را بخونید. به یادم است که چند سال پیش من به خونه یکی از وزیر رفتم. پرسید از کجایی؟ من گفتم من بنده از فلان دهکده هستم. بنده اصلا انتظار نداشتم که این مسئله زبان فارسی را هم یاد داشته باشه. گفت سلام روستایی بی‌غرض نیست. بنده گفتم بله استاد، البته شهری ها بیشتر دارن، اما منظورم این است که زبان فارسی جزو زبانهای هند است. از کشمیر تا کرالا زبان فارسی را میشه دید. از راجستان تا بنگالا زبان فارسی را میشه دید. بنده خوشبختانه سالها در ایران گذراندم. افتخار دارم به دست اساتید برجسته مشمول استاد شهری هم استاد بنده بودن. قبل از انقلاب همراه خانم ریحانی و دیگران در دانشگاه تهران برای مدتی درس خواندیم. این عضویت افتخاری برای ما افتخار که هست، اما برای کل جامعه فارسی هند هم افتخار است که شاید اولین بار است که فرنگستان ما 4 نفر که احقارالحقیر هستیم این عضویت افتخاری به ما عطا فرمود. ما واقعا تشکر عرض میکنیم از ریاست محترم جناب آقای دکتر حداد عادل و اساتید برجسته. من همین به این مطبوعات یک صحبتی داشتم و بهشون گفتم اولین نفر که در آن هیئت انتخاب کننده بودن استاد دکتر مجتبی، این ساختمون را ایشون خریده بود. سالها هست بنده همیشه هر وقتی که ایران رفتم از دیدارشون هم مستغنی شدم. مجددا بنده از همه اساتید برجسته ایرانی و هندی و از جناب سفیر محترم جناب چگانی و جناب آقای ربانی، دوست عزیز بنده آقای دکتر خزبه که وقتی ایشون رفته بودن من گفتم که خانه ویران شد برگردید. خوشبختانه امروز که بیش از 100 چند کتاب امروز رونمایی شد، خدا بیش از پیش بهشون همت بگذارد که همیشه به بنده تاشکند هم ارتباط پیدا میکنند و این هم خوشبختی هم شد که بنده هفته پیش آمدم برای یک سفر بعد از تقریبا 1 سال و این جلسه هم در همین مدت انجام شد. یک دنیا ممنونم. تشکر از نمایم از همه شما. سپاسگزارم جناب استاد چندرشکر. آخرین نفر پروفسور شریف قاسمی هستن که انشالله با
نظرات ارزشمندشون ما رو به فیض میرسونن. در خدمت استاد شریف قاسمی هستیم که یکی از استادانی هستند که امروز به هر حال بهشون این عضویت داده شده. جناب استاد پروفسور شریف حسین قاسمی در خدمت شما هستیم. جناب سفیر محترم جمهوری اسلامی ایران در هند، رائدن فرهنگی، جناب آقای دکتر قصفه و جناب آقای دکتر شکراللهی، دوستان دیگر که اینجا از ایران و هندوستان هستند، خدمت همه شما سلام و ارادت. देखिए मैंने यहाँ देखा कि फारसी में जिन लोगों ने गुफ्तगू की उसका तर्जुमा किया गया उर्दू में, तो पहले तो मैं सोचता रहा कि मैं उर्दू ही में क्यों ना गुफ्तगू करूँ, लेकिन फिर ये ख्याल आया कि यहाँ सफ़ीर साहब तशरीफ़ रखते हैं, कल्चरल काउंसलर साहब हैं और दूसरे ईरानी हज़रात तशरीफ़ रखते हैं। वो मुमकिन है एकेडमी को फ़रंगिस्तान फ़ारसी ईरान को लिखें कि आपने किस आदमी को ये अवार्ड मेंबरशिप दे दी, वो फारसी तो जानता नहीं। तो मैं अपने हिंदुस्तानी दोस्तों से माजरत के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ कि मैं फारसी ही में गुफ्तगू करूँ। अव्वल बायद अर्ज़ कुनम के इन हकीकतन एक इफ्तिखार है बराए खुद बंदे و سه نفر دیگر خدمتگزار به زبان و ادبیات فارسی هستند که به عنوان رکن فرهنگستان زبان و ادب فارسی ایران انتخاب شدیم، نامزد شدیم. من نمیخوام وقت زیاد شما رو بگیرم، ولی من میخواستم که خدمت شما عرض کنم که چرا اون فرهنگستان که موقرترین سازمان ادبی و علمی ایران است، 4 نفر از هند را به عنوان رکن افتخاری خود انتخاب کرد. من نمیخواهم به تفصیل بپردازم، ولی اتفاقا من یک بیتی از جایی خونده بودم و اونو برای کارهای دیگر یادداشت کرده بودم، ولی اتفاقا اون خیلی مناسب به این هنگام هست. من تنها اونو میخونم و به تفصیل نمیپردازم. و اون بیت خدمت جناب آقای سفیر کبیر ایران هست. ببینید چه گفته. این یکی از شعرای فارسی زبان ما گفته که گوشه چشمی اگر ساقی به ما دارد بجاست. گوشه چشمی اگر ساقی به ما دارد بجاست. عمرها در گوشه میخانه خدمت کرده. این یک چیزی عجیب و غریب نیست که ما به عنوان عضو اون سازمان منتخب شدیم. این حق ما. اون چه ما برای ترویج و حقیقتا پیشبرد زبان و ادبیات فارسی در خارج از حوزه فارسی زبانها انجام دادیم، اون بی سابقه هست. درباره بعضی از این نوع چیزان آقای دکتر جمشیدی اشاره کردن. ما میتونیم در این باره نه تنها یک کتاب بلکه کتاب ها بنویسیم. بس به هر صورت من مؤسفم از فرهنگستان زبان و ادب فارسی ایران که به سرپرستی و ریاست جناب آقای دکتر حداد عادل کار میکنه تشکر کنم. حالا یه بعدا من میخوام یه چیز دیگر عرض کنم. حقیقتا اونهایی که دست اندر کار به
برگزاری این برنامه هستند اونها حقیقتا یه احسان بزرگی بر حداقل برگردن من داره. من تعدادی از دوستان هندی خود که اینجا تشریف آوردن بعد از 8 یا 9 ماه دیدم، یعنی این تولدی دیگر قبلا در نتیجه این وضع خیلی خراب ما یک دیگر رو ندیدیم. این حقیقتا جناب آقای ربانی با برگزاری این برنامه حداقل منو مثلا یک فرصتی دادید که این دوستان هندی خود رو ببینم اینجا. من خیلی تشکر میکنم از شما برای اینکه این برنامه رو برگزار کردید. حالا آنچه جناب آقای سفیر فرمودن درباره سهم زبان و ادبیات فارسی در تشکیل یک دنیای انسانی که حقیقتا من فکر میکنم اونچه در ادبیات فارسی به ویژه در شعر فارسی در مورد عظمت و شرف انسانی آمده شاید در شعر زبان دیگر نیامده. جناب علی به یک جنبه خیلی مهم زبان و ادب فارسی را اینجا مطرح فرمودید و به نظرم اگر این جنبه به این گسترش وجود نداشت شاید زبان و ادب فارسی تا این وقت اینقدر به وسعت وجود نداشت. این یکی از رازهای بقای ادب فارسی و آن انسان دوستی. من در این مورد 2 بیت میخوام خدمت جناب علی عرض کنم. ببینید که این فارسی زبان ها در این مورد چه گفته ہیں. بشنو ای دل حقیقت پنهانی، بشنو ای دل حقیقت پنهانی، ایمان موقوف شد بر انسان دانی. هرچند به 100 سجده تو حق را خوانی، تا سجده به آدم نکنی شیطانی. این است زبان و ادب فارسی در مورد بیان عظمت انسان که یکی از راز بقای این زبان و ادب. मैं अब एक 2 जुमले कहना चाहता हूँ उर्दू में। हमारे यहाँ साहित्य अकेडमी के सेक्रेटरी साहब तशरीफ रखते हैं। मुझे नहीं मालूम कि ये मौका है ये बात कहने का नहीं, बल्कि पता नहीं कभी आपसे मुलाकात हो कि न हो, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ। आपने यहाँ अभी ये फरमाया कि ट्रांसलेशन इज ए गुड सोर्स ऑफ transferring one culture to the people of another culture. You are perfectly correct. Perhaps it is only the Persian language which has communicated the Indian culture, whether it is religious or literary, to the rest of the world. It is only the translation of our classics into Persian, which were introduced to the Persian world centuries ago. Even earlier than the coming of the Persian unknowing people to India, even at that time. But, and you certainly know, sir, that here Persian has played a very vital role. It has remained for 7 centuries as a language of our administration, our people of culture. And so, we have developed, the Indian genius has developed a particular style of writing version, which is known by the Iranians as Indian style. So,
Persian has been said by some other fellow here that it is one of the Indian languages. We teach actually Persian in Indian languages more than 21 universities in India where Persian is being taught. I want to only express this fact that in spite of this relation which cannot be disconnected, you, the Sahitya Academy, being the only a very big organization, has not recognized Persian as an Indian language. I personally have conveyed to a number of officials of your organization, but nobody is there to listen. So, as you have yourself initiated in something, so I simply am reminding you of the importance of Persian and inclusion of this language in the schedule of your languages. Thank you. من یک دنیا تشکر میکنم از جناب آقای ربانی، از جناب آقای سفیر محترم و دوستان دیگر که این برنامه رو برگزار کردند و این حکمنامه هم به ما اعطا. ممنون. सपासगुजार जनाब उस्ताद कासिमी। मैं एक बार फिर आप तमाम हज़रात का, मेहमानों का, डिग्नेटरीज का सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने जहमत की वक्त किया यहाँ तशरीफ लाए। Once again I would like to express my thanks on the behalf of Grand Culture House to all of you who have been here with us, and we had a great time.